به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 7. درس 6. کار کنید تا یاد بگیرید برای پول کار نکنید. سال 1995 با روزنامه‌ای در سنگاپور مصاحبه کردم. مصاحبه‌گر که خانمی جوان بود سر وقت آمد و مصاحبه را شروع کردیم. ما در حالی که در لابی هتلی لوکس نشسته بودیم و آرام آرام قهوه می نوشیدیم در مورد هدف من از مسافرت به سنگاپور حرف زدیم. قرار بود که من و زیگ زیگلار با هم در آن مصاحبه شرکت کنیم و تقسیم کار داشته باشیم. وی در مورد انگیزه و من در مورد رازهای افراد ثروتمند حرف می‌زد. خانم مصاحبه‌گر گفت من دوست دارم یک روز مثل شما نویسنده‌ای موفق شوم. من قبلا تعدادی از مقالاتی را که وی برای روزنامه نوشته بود دیده بودم و تحت تاثیر قرار گرفته بودم. سبک نگارش وی کاملا شسته رفته و روان بود و مقالاتش توجه خوانندگان را جذب می کرد. من در جواب گفتم شما سبک نگارشتان عالی است، پس چه چیزی مانع دستیابیتان به این هدف است؟ وی با صدای آرام گفت هر کار میکنم به جایی نمیرسم. همه میگویند که رمان‌های من محشرند، اما هیچ اتفاقی نمیافتد. به خاطر همین ترجیح میدهم با روزنامه‌ها کار کنم تا حداقل از عهده پرداخت قبض‌های ماهیانه‌ام بر بیایم. شما هیچ پیشنهادی برای من ندارید؟ من با زرنگی گفتم بله که دارم. یکی از دوستانم در همین سنگاپور مدرسه ای را اداره می کند که افراد را برای فروش آماده می کند. وی برای بسیاری از شرکت های معتبر سنگاپور دوره های آموزش فروش برگزار می کند و من فکر می کنم اگر در یکی از دوره های او شرکت کنید کارتان پیشرفت قابل ملاحظه ای خواهد کرد. او خشکش زد و گفت یعنی شما میگویید من بروم و دوره فروشندگی ببینم؟ من سرم را به علامت بله تکان دادم. شما که جدی نمیگویید؟ من باز هم سرم را تکان دادم و گفتم مگر چه اشکالی دارد؟ داشتم عقب نشینی می کردم چون او از گفته من اصلا خوشش نیامده و ناراحت شده بود. با خودم گفتم کاش اصلا پیشنهادی به او نمی دادم. در تلاش برای مفید واقع شدن به حال او از پیشنهادم دفاع کردم. مصاحبه ما دیگر تمام شده بود. وی در حالی که داشت با عصبانیت کیفش را جمع می کرد گفت من فوق لیسانس ادبیات انگلیسی دارم. چرا باید بروم مدرسه که فروشندگی یاد بگیرم؟ من در کار خودم حرفه‌ای هستم. اگر دانشگاه رفتم برای این بوده که حرفه‌ای یاد بگیرم که مجبور نباشم فروشندگی کنم. من از فروشنده هایی که پول برایشان فقط مهم است متنفرم. پس چرا باید آموزش فروشندگی ببینم؟ روی میزی که برایمان قهوه سرو می کردن یک کپی از یکی از کتاب‌های پرفروش من قرار داشت که قبلا نوشته بودم. آن را به علاوه یادداشت‌هایی که وی در طول مصاحبه با شتاب نوشته بود برداشتم و در حالی که به یادداشت‌هایش اشاره می کردم گفتم اینها را می بینی؟ وی در حالی که به آنها نگاه می کرد و سردرگم شده بود گفت چی؟ باز هم به یادداشت‌هایت اشاره کردم. وی در دفترچه یادداشت‌هایش این جمله را نوشته بود: رابرت کیوساکی، نویسنده کتاب‌های پرفروش. گفتم می‌بینی نوشته نویسنده کتاب‌های پرفروش، نه نویسنده بهترین کتاب‌ها. چشم‌های او ناگهان گرد شد. گفتم من نگارشم افتضاح است. شما نگارشتان عالی است. من به مدرسه فروش رفتم. شما مدرک فوق لیسانس دارید. اگر این دو مهارت را با هم ادغام کنید
آن وقت هم نویسنده پرفروشترین کتاب و هم نویسنده بهترین کتاب می شوید. خشم از نگاه او شعله می کشید و گفت من هیچ وقت ارزش خودم را آنقدر پایین نمی آورم که فروشندگی یاد بگیرم. آدم‌هایی مثل شما حتی نمی توانند در مورد بیزینس یک مطلب درست و حسابی بنویسند. من یک نویسنده حرفه‌ای هستم و شما یک فروشنده اید. این منصفانه نیست. او در حالی که باقی یادداشت‌هایش را جا گذاشت با عجله به طرف در بزرگ شیشه‌ای هتل و به سمت صبح بارانی آن روز سنگاپور رفت. حداقل صبح روز بعد مقاله‌ای مورد پسند و منصفانه در مورد من تحویل روزنامه داده بود. دنیا پر است از آدم‌های باهوش، با استعداد، تحصیل کرده و با ذوق. آنها را هر روز ملاقات می‌کنیم. آنها همه جا هستند. چند روز پیش ماشینم خوب کار نمی کرد. آن را به مکانیکی بردم و مکانیک جوانی که آنجا بود در عرض چند دقیقه ماشینم را تعمیر کرد. او توانست فقط با گوش دادن به موتور اشکالش را بفهمد. من که از این همه مهارت متحیر شده بودم. حقیقت غم‌انگیزی که وجود دارد این است که داشتن استعداد عالی برای موفقیت کافی نیست. من از اینکه مدام می‌بینم به چطور افراد کمتر مستعد پول در می‌آورند متحیر می‌شوم. یک بار شنیدم کمتر از 5% آمریکایی‌ها سالی بیشتر از $100,000 درآمد دارند، در حالی که من آدم‌های باهوش و تحصیل کرده زیادی را ملاقات کردم که سالی کمتر از $20,000 درآمد دارند. یک بار یک مشاور امور مالی که در تجارت تجهیزات پزشکی تخصص داشت به من گفت که بسیاری از دکترها، دندان پزشک و متخصصین امر ماساژ و جابجایی ها ستون فقرات در آمریکاییم. از نظر مالی در مضیقه مالی هستند، در صورتی که من تا آن موقع فکر می کردم این افراد به محض اینکه فارغ التحصیل شوند پول از هر طرف به سویشان روانه می شود. همین مشاور امور مالی به من گفت که این افراد فاقد یکی از مهارت‌های لازم برای کسب ثروت عظیم هستند. معنای گفته این فرد آن است که بسیاری از افراد لازم است تنها یک مهارت دیگر را کسب کنند تا پس از آن بتوانند درآمدی هنگفت به دست بیاورند. من قبلا هم گفتم که هوش مالی ترکیبی از مهارت در حوزه‌هایی مانند حساب و کتاب ریاضی، سرمایه گذاری، بازاریابی و سردرآوردن از قانون است. وقتی این 4 مهارت تکنیکی را با هم ترکیب کنید، پول ساختن از پول آسان می شود. وقتی بحث بر سر پول می شود، تنها مهارتی که بیشتر افراد بلد هستند فقط سخت کار کردن است. یک نمونه سنتی از فقدان ترکیب این 4 مهارت را می توان همان خانم نویسنده جوان که برای روزنامه کار می کرد مثال زد. اگر با پشت کار سعی می کرد مهارت‌های بازاریابی و فروش را هم یاد بگیرد، آن وقت درآمدش به طرز خیره کننده‌ای بالا می رفت. اگر من به جای او بودم در دوره‌های آموزش تبلیغات محصولات دارای حق کپی رایت و فروش شرکت می کردم. آن وقت به جای اینکه برای یک روزنامه کار کنم دنبال کار کردن در یک آژانس تبلیغاتی می گشتم. حتی اگر و برای مدتی هم درآمد کسب نمی کرد، اما حداقل یاد می گرفت چطور باید با استفاده از راه‌های میانبری که در تبلیغات موفق استفاده می شوند با افراد ارتباط برقرار کرد. به علاوه اوقاتش را صرف یادگیری در مورد اصول روابط عمومی می کرد که مهارت مهمی است. او یاد می گرفت که چطور با استفاده از تبلیغات مجانی میلیون‌ها دلار کسب کند.
آن وقت فرصت داشت تا شبها و آخر هفته ها رمانش را بنویسد و وقتی تمامش می کرد راحت تر می توانست آن را بفروشد. بنابراین ظرف مدتی کوتاه نویسنده‌ای پرفروش می‌شد. وقتی اولین کتاب خودم را به نام اگر می‌خواهید شاد و ثروتمند باشید دانشگاه نروید را نوشتم، ناشر پیشنهاد کرد عنوان کتاب را به آموزش مسائل اقتصادی تبدیل کنم. به وی گفتم که در صورت انجام این کار صرفاً 2 نسخه از کتابم فروش خواهد رفت. یکی را باید به خانواده‌ام بدهم و یکی را هم به بهترین دوستم. مشکل این است که آن وقت آنها انتظار دارند مجانی کتاب را به آنها بدهم. اگر عنوان خیره کننده اگر می‌خواهید شاد و ثروتمند باشید به دانشگاه نروید را انتخاب کردم، به این دلیل بوده است که می‌دانستم توجه عده زیادی را به خود جلب می‌کند. من طرفدار تحصیلات عالیه هستم و به اصطلاحات در نظام آموزشی معتقدم. در غیر این صورت چه لزومی داشت که روی تغییر دادن سیستم آموزشی قدیمی کشور تأکید کنم؟ بنابراین عنوانی را انتخاب کردم که اسم و اثر من را در رادیو و تلویزیون مطرح کنند، چون دوست دارم آدم جنجالی باشم. خیلی ها فکر می کردن من عقلم را از دست دادم، اما کتابم همینطور فروخت. سال 1969 که در یکی از آکادمی مرچنت مرین آمریکا فارغ التحصیل شدم، پدر پولدارم خوشحال شد. شرکت استاندارد اویل کالیفرنیا مرا برای کار در ناوگان تانکرهای نفتی استخدام کرد. من معاون سوم ناخدای کشتی بودم و گرچه در مقایسه با همکلاسی‌های دیگر حقوقم پایین بود، اما به عنوان حقوقی که برای اولین کار واقعیم پس از فارغ التحصیلی می گرفتم خوب بود. پای حقوق من $42,000 در سال بود که اضافه کاری هم شاملش می شد و من بایستی 7 ماه در سال کار می کردم و 5 ماه مرخصی داشتم. اگر می خواستم می توانستم به جای گذراندن آن 5 ماه در تعطیلات همراه یکی از کشتی‌های شرکتی وابسته به استاندارد اویل برای مأموریت به ویتنام بروم و حقوقم را هم به سادگی 2 برابر کنم. من آینده کاری بسیار موفقی در برابرم داشتم، اما 6 ماه بعد از کار در شرکت استعفا دادم و برای یاد گرفتن پرواز به نیروی دریایی ملحق شدم. پدر تحصیل کردم از این تصمیم به شدت ناراحت شد، اما پدر پولدارم مرا تشویق کرد. در دانشگاه و محل کار تخصص داشتن در کار مورد قبول عده زیادی از افراد است. منظور این است که آنها فکر می‌کنند برای درآوردن پول بیشتر یا ترفیع گرفتن بایستی در کارتان متخصص بشوید. به همین خاطر است که پزشکان عمومی پس از اتمام درسشان سریع به دنبال گرفتن تخصص در زمینه ارتوپدی یا بیماری‌های کودکان می‌روند. حسابدارها، معماران، وکلا، خلبانان و دیگر هم همینطور هستند. پدر تحصیل کرده من هم به همین عقیده معمول باور داشت و به همین خاطر هم پس از اینکه بالاخره من مدرک دکترا دست پیدا کرد از شوق می‌لرزید. وی اغلب میگفت که سیستم آموزشی به دانش آموزانی پاداش می‌دهد که در مورد چیزهایی که کمتر در موردش می‌دانند مطالعه بیشتری می‌کنند. توصیه پدر پولدارم دقیقاً برعکس پدر پولدارم بود. وی می گفت خیلی چیزها هست که تو باید در موردشان حداقل‌هایی را بدانی. به همین خاطر من سالها در قسمت‌های مختلف شرکت او کار کردم. برای مدتی در دپارتمان حسابرسی شرکت او کار کردم. گرچه احتمالاً هیچگاه قرار نبود که من حسابدار بشوم، اما او از من می‌خواست در تماس مستقیم با کار چیزهایی یاد بگیرم.
پدر پولدارم میدانست که من اصطلاحات خاص هر بخش را یاد میگیرم و میتوانم بفهمم که در کار چه چیزهایی مهم هستند و چه چیزهایی نه. علاوه بر آن من به عنوان کمک راننده اتوبوس و کارگر ساختمانی هم کار کردم و در بخش‌های رزرواسیون و فروش و بازاریابی هم فعالیت کردم. او آموزش دهنده من و مایک شده بود و به همین خاطر هم اصرار می‌کرد که ما در ملاقات‌هایی که او با کارگزاران بانکی، وکلا، حسابداران و کارگزاران بورس داشت شرکت کنیم. او می‌خواست که ما در مورد هر یک از جنبه‌های امپراتوریش حداقل‌هایی را بدانیم. وقتی کار پردرآمدی که در استاندارد اویل داشتم را ول کردم، من و پدرم رابطه صمیمانه‌ای داشتیم. او از این تصمیم من متحیر مانده بود. وی نمی‌توانست دلیل استعفای من از کاری را که حقوق بالایی داشت، مزایایش عالی بود، مرخصی طولانی مدت به کارمندان میداد و شانس ترفیع فرد در آن زیاد بود را متوجه بشود. یک روز است که از او من پرسیدم چرا از کارت استعفا دادی؟ هر چقدر تلاش کردم نتوانستم برایش توضیح بدهم. منطق من مورد قبول او واقع نمی شد و در واقع مشکل این بود که من از منطق پدر پولدارم پیروی می کردم. برای پدر تحصیل کردم امنیت شغلی همه چیز محسوب می شد و برای پدر پولدارم یادگیری مهمترین چیز بود. پدر تحصیل کردم فکر میکرد من به دانشگاه رفتم تا افسر کشتی بشوم. پدر پولدارم میدانست که اگر این کار را کرده ام برای مطالعه در مورد تجارت بین الملل بوده است. بنابراین موقعی که دانشجو بودم مسئولیت محموله های کشتی و هدایت کشتی های باری بزرگ تانکرهای نفتکش و کشتی های مسافربری را به شرق دور و اقیانوس آرام جنوبی بر عهده داشتم. تأکید پدر پولدارم روی این مسئله بود که من به جای هدایت کشتی‌ها به اروپا در اقیانوس آرام بمانم، زیرا وی می‌دانست قدرت‌های نوظهور اقتصادی نه در اروپا بلکه در آسیا هستند، در حالی که بسیاری از همکلاسی‌هایم از جمله مایک در خوابگاه‌های دانشجویی مهمانی می‌گرفتند و من مطالعه روی تجارت اقوام انواع کسب و کارها و فرهنگ‌های مختلف در کشورهایی مانند ژاپن، تایوان، تایلند، سنگاپور، هنگ کنگ، ویتنام، کره و فیلیپین می پرداختم. البته من هم اهل میهمانی رفتن بودم، اما نه در خوابگاه دانشجویی. من خیلی سریع بزرگ شدم. پدر تحصیل کردم واقعا متوجه دلیل تصمیم من برای استعفا از کارم و ملحق شدنم به نیروی دریایی نبود. گرچه دلیل کارم را به او علاقه‌مندیم به یادگیری پرواز اعلام کردم، اما آنچه واقعا می‌خواستم یاد بگیرم رهبری نیروها بود. پدر پولدارم برایم گفته بود که سخت‌ترین قسمت اداره یک شرکت مدیریت افراد است. پدر پولدارم 3 سال در ارتش خدمت کرده بود، در حالی که پدر خودم از خدمت معاف شده بود. پدر پولدارم ارزش یادگیری رهبری افراد زیردست را در شرایط خطیر به من گوشزد کرده بود. او به من گفت چیز بعدی که باید یاد بگیری رهبری افراد است. اگر در میدان جنگ عقب بمانی تیر میخوری. در دنیای تجارت هم همینطور است. سال 1973 وقتی از ویتنام برگشتم، گرچه عاشق پرواز بودم اما از این کار استعفا دادم و در شرکت زیراکس کار پیدا کردم. به یک دلیل به این شرکت ملحق شدم که آن هم ربطی به مزایای دریافتی از شرکت نداشت. من یک آدم خجالتی بودم و فروش اجناس به نظرم وحشتناکترین کار دنیا می آمد. شرکت زیراکس یکی از بهترین برنامه‌های آموزش فروشندگی را در ایالات متحده دارد. پدر پولدارم به من و کارم افتخار می کرد و پدر خودم شرمنده بود.
وی که فردی درس خوانده بود فروشندگی را کاری دون پایه می دانست، اما من 4 سال برای زیراکس کار کردم تا اینکه توانستم بر ترس خودم از در زدن و جواب رد شنیدن غلبه کنم. همین که توانستم جز یکی از 5 فروشنده اول شرکت بشوم، دوباره استعفا دادم و دنبال کاری دیگر گشتم و دوبار یک شغل عالی را در شرکتی برجسته رها کردم. سال 1977 اولین شرکت خودم را راه اندازی کردم. پدر پولدارم من و مایک را برای مدیریت شرکت از قبل آموزش داده بود. پس حالا بایستی خودم یاد می گرفتم که شرکت تأسیس کنم و آن را اداره کنم. اولین محصولی که شرکت هم تولید کرد کیف پولهایی از جنس نایلون و واکرو بود که در شرق دور ساخته می شد و با کشتی به انباری در نیویورک نزدیک همان جایی که من دانشگاه رفته بودم منتقل می شد. آموزش رسمی من تمام شده بود و حالا وقتش بود که از دانسته هایم استفاده کنم و آنها را آزمایش کنم. اگر در کارم شکست می خوردم ورشکست می شدم. پدر پولدارم فکر می کرد ورشکستگی تا قبل از 30 سالگی خوب است و نصیحت می کرد که اگر این اتفاق تا قبل از 30 سالگی بیفتد وقت داری که جبرانش کنی. شب جشن تولد 30 سالگیم اولین محموله محصولات شرکت من کره را به مقصد نیویورک ترک کرد. امروزه هنوز هم در سطح بین الملل تجارت می کنم و همانطوری که پدر پولدارم تشویقم می کرد همچنان به دنبال قدرت‌های نوظهور اقتصادی می گردم. امروزه شرکت سرمایه گذاری من در آمریکای جنوبی، نروژ، روسیه و آسیا سرمایه گذاری می کند. جمله کلیشه‌ای هست که میگوید کلمه شغل سر نام کلمه های عبارت همیشه ورشکسته است. متاسفانه باید بگویم که این جمله در مورد میلیون ها نفر از افراد مصداق دارد، چون سیستم آموزشی داشتن هوش مالی را چیز مهمی نمی‌داند. بنابراین بسیاری از شاغلان در حد درآمدشان زندگی می‌کنند. آنها کار می‌کنند تا بتوانند قبوز ماهیانه‌شان را بپردازند. یک تئوری مدیریتی دیگری هم هست که میگوید افراد شاغل به سختی کار میکنند تا اخراج نشوند و کارفرماها هم فقط به اندازه‌ای پرداخت میکنند که کارمندان یا کارگران هوس استعفا به سرشان نزنند. اگر نمودار پرداخت حقوق بسیار از شرکت‌ها را در نظر بگیرید، آن وقت متوجه حقایقی از لابلای این نمودارها میشوید. نتیجه نهایی آن مقایسه این است که می‌بینید بسیاری از شاغلان هرگز در کارشان پیشرفتی نمی کنند. آنها همان کاری را انجام می دهند که به آنها یاد دادند، یعنی شغل مطمئن پیدا کن. بسیاری از شاغلان برای دریافت حقوق و مزایا کار می کنند که این در کوتاه مدت به نفعشان است، اما در کوتاه مدت نتایج خسارت باری برایشان خواهد داشت. به جای انجام چنین کاری به من جوانان توصیه می کنم که بیشتر برای یادگیری دنبال کار بگردند، نه به دنبال کسب درآمد. نگاهی به مسیری بیندازند که در آینده می خواهید طی کنید و مهارت‌هایی که باید کسب کنید را قبل از اینکه حرفه خاصی را انتخاب کنید یاد بگیرید تا در دام چرخه دورانی نیفتید. همین که افراد در روند همیشگی پرداخت قبوز ماهیانه‌شان گیر می کند، دیگر مانند همستری خواهند شد که روی استوانه فلزی مدام دارند دور خود میچرخند. گرچه پاهای کوچک و پشمالو همستر به سرعت میدود و استوانه هم با شتاب میچرخد، اما فردا که دوباره صبح می شود باز هم باید به تکرار پا زدن بپردازد و این کار را مدام انجام دهد.
در فیلم جری مگوار که تام کروز در آن به ایفای نقش پرداخته است، دیالوگ های یک خطی و ارزشمند زیادی می شود پیدا کرد که احتمالاً جمله پول را نشانم بده به یادمانی ترین آنهاست، اما در این میان به نظر من یک جمله از سایرشان صادقانه تر است. این جمله در آن صحنه‌ای که تام کروز دارد شرکت محل کارش را ترک می کند گفته می شود. در آن صحنه او اخراج شده است و از سایر کارگران میپرسد کی حاضر با من بیاد. همه ساکت و بی حرکت ایستادند. فقط یک از زنها میگوید من دلم میخواست میآمدم، اما قراره که 3 ماه دیگه ترفی بگیرم. احتمالاً همین یک جمله صادقانه ترین دیالوگ کل فیلم است. این از همان نوع جملاتی است که افراد آن را برای توجیه ادامه دادنشان به انجام کار فعلی با هدف پرداخت قبوض و صورت حسابهایشان به کار میبرند. من میدانم که پدر تحصیل کرده‌ام هر سال چشم انتظار افزایش حقوقش بود و هر سال هم از این بابت ناامید میشد. سوالی که من از اغلب افراد دارم آن است که این همه فعالیت روزانه چه سودی برای شما دارد؟ من نمیدانم اگر افراد هم مانند آن همستر کوچک دقت می‌کردند آیا آن وقت متوجه نتیجه کاری که می‌کنند می‌شدند؟ آیا متوجه می‌شدند که به این ترتیب چه آینده‌ای در انتظارشان است؟ سیر بریکفیلد رئیس سابق اجرایی اتحادیه بازنشستگان ایالات متحده در گزارشی که ارائه کرده است گفته پرداخت مقرری‌های بازنشستگی در وضعیت بحرانی به سر می‌برد. اول از همه آنکه 50% از نیروی کار حال حاضر کشور مشمول هیچ گونه مستمری قرار نمی‌گیرند که این خودش مایه بسی نگرانی است. به علاوه 75 الی 80% از 50% باقی مانده هم مستمری های ناچیز از 50 تا 150 یا 300 دلار در ماه می گیرند که اصلاً ارزشی ندارد. گریگ اس کارپیل در کتاب خودش به نام افسانه بازنشستگی می نویسد من از ادارات مرکزی یک شرکت معتبر ملی بازدید کردم که در زمینه مشاوره در امور بازنشستگی فعالیت می کند و با یکی از مدیران عامل آنجا که تخصصش در طراحی برنامه‌های بازنشستگی عالی و بی‌نظیر برای مدیران عالی رتبه است صحبت کردم. وقتی از این خانم پرسیدم که افرادی که صاحب بیزینس شخصی نیستند چه چشماندازی از درآمد بازنشستگی در آن انتظارشان است، وی با لبخندی حاکی از اعتماد به نفس گفت گلوله سربی. از او پرسیدم منظورتان از گلوله سربی چیست؟ او شانه‌هایش را بالا انداخت و گفت وقتی متولدان همه دهه انفجار جمعیت بفهمند که در دوران کهنسالی پول کافی برای پرداخت هزینه‌های زندگیشان ندارند، خب می‌توانند با شلیک یکی از این گلوله‌های سربی به مغزشان آن را متلاشی کنند. در ادامه مطلب کتاب کارپیل به بررسی تفاوت‌های موجود میان مزایای بازنشستگی قدیمی و طرح جدید 401 کی پرداخته است که خطرپذیری بالاتر دارد. تصویر آینده با توجه به این طرح‌ها برای بسیاری از افراد دلپذیر نخواهد بود. تازه این فقط در مورد بازنشستگی است. وقتی هزینه‌های درمانی و مراقبت‌های طولانی مدت در خانه‌های سالمندان را اضافه کنید، تصویر آینده هم حتی وهم انگیزتر هم می شود. وقتی در کتاب سال 1995 خودش به این اشاره کرده است که هزینه‌های خانه سالمندان از 30,000 دلار در سال به 125,000 دلار افزایش یافته است، سال 1995 وی به یکی از این خانه‌های سالمندان تمیز اما فاقد تجملات در محل خودشان رفته بود و قیمت سالیانه اقامت در آنجا را 88,000 دلار یافته بود.
همین حالا در بسیاری از بیمارستان‌های کشورهایی که بیمه پزشکی همگانی در آنها رواج دارد بایستی تصمیمات سختی از قبیل اولویت درمان با چه کسی است گرفته شود. مبنای این تصمیم گیری ها صرفاً بر اساس رفاه مالی و سن شخص بیمار است. اگر بیماری در سنین بالا قرار داشته باشد، آن وقت خدمات پزشکی را غالباً به بیماران جوانتر ارائه می دهند و بیمار مسن و بخت برگشته را در نوبت بعدی قرار می دهند. بنابراین همانطور که پولدارها می توانند از تسهیلات بهتری برخوردار شوند، باز هم پولدارها هستند که شانس زنده ماندن دارند، در حالی که آنهایی که پول کمتری دارند خواهند مرد. بنابراین من متعجب هستم که آیا افراد شاغل اصلا نگاهی به آیندهشان انداختند یا تا ماه بعدی و دریافت حقوق آن ماه را می‌بینند و هیچ وقت از خودشان نمی‌پرسند که قرار است با این وضعیت به کجا برسند. وقتی با بزرگسالانی که مشتاق پول درآوردن بیشتر هستند هم حرف میزنم، یک پیشنهاد به همه آنها میدهم. به آنها پیشنهاد میکنم که دورنمای زندگیشان را در نظر بگیرند. به آنها پیشنهاد میکنم که به جای این که صرفاً برای کسب پول و داشتن امنیت مالی کار کنند که البته هم مهم هستند، کار دومی هم برای خودشان پیدا کنند که مهارت دومی یاد بگیرند. اغلب اوقات هم اگر افراد مایل باشند مهارت‌های فروش را یاد بگیرند، به آنها توصیه می‌کنم به شرکت‌های بازاریابی شبکه‌ای که به آنها شرکت‌های بازاریابی چند سطحی هم گفته می شود رجوع کنند. بعضی از این قبیل شرکت ها برنامه‌های آموزشی عالی دارند که به افراد کمک می کنند که بر ترسشان از شکست و طرد شدن که دلایل اصلی ناکام بیشتر افراد هستند غلبه کنند. در بلند مدت ارزش آموزش از پول بیشتر خواهد بود. وقتی چنین پیشنهادی را ارائه می کنم، غالباً در جواب افراد میگویند این کار خیلی پرزحمت است یا من فقط دوست دارم همان کاری را بکنم که به آن علاقه دارم. وقتی افراد میگویند این کار خیلی پرزحمت است، به آنها میگویم پس ترجیح میدهید تمام زندگیتان کار کنید و نصف درآمدتان را هم مالیات بدهید. وقتی هم میگویند من فقط دوست دارم همان کاری را بکنم که به آن علاقه دارم، میگویم من هم دوست ندارم باشگاه بروم، اما میروم چون میخواهم احساس بهتری داشته باشم و طولانی تر زندگی کنم. متاسفانه این ضرب المثل که میگوید ترک عادت موجب مرض است حقیقت دارد. تا وقتی که فردی به سازگاری با تغییرات عادت نداشته باشد، تغییر دادن این عادت برایش سخت می شود. برای آن دسته از شما خوانندگان که احتمالاً با ایده کار کردن برای یادگیری چیزهای جدید مخالفید، من این مژده را می دهم که زندگی شباهت‌های بسیاری با رفتن به باشگاه ورزشی دارد. مشکل ترین قسمت آن تصمیم گرفتن در مورد رفتن به باشگاه است. وقتی این مرحله را پشت سر بگذارید، دیگر بقیه‌اش آسان است. خیلی وقتها بوده که من از رفتن به باشگاه ترس داشتم، اما وقتی رفتم و شروع کردم و به تمرین کردن، آن وقت خوشم آمده است. همیشه بعد از اتمام ساعت ورزش از این که خودم را به رفتن متقاعد کرده ام راضی هستم. اگر هنوز هم تمایل ندارید چیزهای جدیدی یاد بگیرید، به جایش سعی کنید در رشته خودتان متخصص بشوید و اطمینان حاصل کنید جایی که برایش کار می کنید عضو اتحادیه صنفی باشد، چون اتحادیه های صنفی وظیفه‌شان حمایت از متخصصان است. پدر خودم پس از اینکه با فرماندار ایالت درگیر شد، رئیس اتحادیه معلمان هوایی شد. وی به من می گفت که این کار سخت‌ترین شغلی است که تا آن روز داشته است. از طرف دیگر پدر پولدارم تمام عمرش را صرف این کرد تا از پیوستن شرکت‌هایش به اتحادیه‌های صنفی جلوگیری کند.
وی در این کار موفق بود. اگرچه اتحادیه ها فشار زیادی وارد می آوردند، اما وی همیشه موفق می شد آنها را عقب براند. من شخصا در این میان طرف هیچ کدام از این گرایش ها را نمی گیرم، چون می دانم هر دو در جامعه مورد نیازند و هر دو هم فوایدی دارند. اگر می خواهید همان راهی را بروید که سیستم آموزشی پیشنهاد می کند، پس در کارتان تخصص پیدا کنید و دنبال حمایت اتحادیه صنفی بروید. به عنوان نمونه، اگر خود من به شغل سابقم یعنی خلبانی ادامه داده بودم، آن وقت دنبال شرکتی می گشتم که عضو اتحادیه صنفی خلبانان باشد. چرا؟ چون زندگیم را صرف یادگیری مهارتی کرده بودم که صرفاً در یک صنعت بیشتر به کار نمی آمد. اگر قرار بود در صنعت مربوط به تخصصم کاری پیدا نکنم، آن وقت مهارت‌هایم آنقدر که باید به درد کار کردن در صنعتی دیگر نمی‌خورد. یک خلبان ارشد که کارش را از دست داده باشد، با 100,000 ساعت پرواز سنگین که سالی $150,000 درآمد داشته است، در پیدا کردن کار و تدریس در دانشگاه که حقوقی مشابه کار سابقش داشته باشد، با مشکل مواجه می شود. مهارت‌هایی که فرد در یک حرفه صنعتی به دست آورده، لزوماً در صنعت دیگر کارآمد نیستند، چون مهارت‌هایی که خلبانان به واسطه داشتنشان از صنعت هوایی حقوق دریافت می‌کند، در سیستم‌های دیگر مثلا سیستم آموزشی چندان ارزشی ندارد. این موضوع حتی در مورد پزشکان هم صدق می کند. با تمام تغییراتی که در علم پزشکی به وجود آمده، بسیاری از متخصصان هنوز هم نیازمند این هستند که خودشان را با سازمان‌های پزشکی مانند HMO، سازمان نظام پزشکی، هماهنگ کنند. معلمان مدارس که قطعاً باید عضو اتحادیه صنفی بشوند. امروزه در ایالات متحده اتحادیه صنفی معلمان بزرگترین و ثروتمندترین اتحادیه است. NAA با اتحادیه ملی آموزش از قدرت تاثیرگذاری بالایی بر سیاست‌های دولت برخوردار است. معلم ها هم به حمایت اتحادیه نیاز دارند، زیرا مهارت‌های آنها هم خارج از حیطه آموزش در صنایع دیگر چندان ارزشی ندارد. بنابراین قاعده کلی این است: اول در حرفه‌تان کاملا متخصص شوید، بعد اتحادیه تشکیل بدهید. این کار عاقلانه است. وقتی از شاگردان کلاس هایم میپرسم چند نفر از شما میتوانید همبرگرهای خوشمزه تر از ری کلاک، مؤسس و مدیر مکدونالد، بپزید، تقریبا همه دستشان را بالا میگیرند. بعد میگویم خب پس اگر بیشتر شما میتوانید همبرگرهای خوشمزه تر بپزید، پس چطور است که آقای ری کلاک نسبت به شما پول بیشتری در میآورد؟ جواب واضح است: ری و شرکتش از نظر سیستم تجاری عالی عمل می کند. دلیل اینکه چرا این همه آدم با استعداد فقیر هستند این است که آنها همه استعدادشان را صرف ساختن همبرگر بهتر می کنند و تقریبا هیچ چیز یا خیلی کم و در مورد سیستم های تجاری می دانند. یکی از دوستانم که در هاوایی است هنرمند بزرگی است. او پول زیادی در می آورد. یک روز وکیل مادر به او تلفن کرد و گفت مادرش $35,000 برایش ارث گذاشته است. تمام مبلغی که از دارایی‌های مادر او مانده بود پس از کسر سهم دولت و وکیل همینقدر بود. وی به سرعت فرصتی به چنگ آورد که با استفاده از مقداری از همین پول دست به تبلیغات بزند و کسب و کار خودش را رونق بدهد. 2 ماه بعد اولین آگهی 4 رنگه تمام صفحه‌اش را در مجله‌ای چاپ کرد که مخاطبانش افراد بسیار پولدار بودند. آگهی به مدت 3 ماه چاپ شد. وی هیچ سودی از چاپ آگهی نگرفت و تمام ارثیه‌اش را هم صرف آن کرد. حالا او قصد کرده
که مجله مذکور را به خاطر وارونه جلوه دادن حقایق مورد تعقیب قضایی قرار بدهد. این دوستم نمونه ای از همان افرادی است که فقط میتواند همبرگر را خوب بپزد اما از بیزینس چیزی نمیداند. وقتی از او پرسیدم خب چه تجربه ای از این کار گیرت آمد، او گفت کسانی که کار تبلیغاتی می کنند یک مش کلاه بردارند. بعد از او پرسیدم تمایل داری تا یک دوره آموزشی فروش و یک دوره آموزش بازاریابی مستقیم بگذارند؟ وی گفت نه، وقتش را دارم و نمیخواهم پولم را هدر بدهم. دنیا پر از آدمهای مستعد و فقیر است. اغلب آن افراد یا فقیرند یا از نظر مالی در مضیقه‌اند یا کمتر از آنچه لیاقتش را دارند پول میگیرند و این همه نه به خاطر چیزهایی هست که میدانند بلکه به خاطر چیزهایی هست که نمیدانند. آنها مهارتشان را در پخت همبرگر به حد کمال میرسانند تا اینکه بخواهند در فروش و تحویل همبرگر ماهر شوند. شاید آقای ری بهترین همبرگر را نپزد اما در فروش و تحویل یک همبرگر معمولی بهترین است. پدر بی پولم از من میخواست در حرفه‌ام تخصص پیدا کنم. برداشت او این بود که از این طریق پول بیشتری در می آورم. حتی بعد از اینکه فرماندار هاوایی به او گفت دیگر نمی تواند در مشاغل دولتی کار کند، باز هم وی مرا تشویق می کرد که متخصص بشوم. پس از آن بود که پدرم ریاست اتحادیه معلمان را به عهده گرفت و به نفع مزایا و حمایت‌های بیشتر برای این قشر ماهر و تحصیل کرده مبارزه کرد. گرچه ما خیلی با هم صحبت می کردیم اما پدرم هرگز قانع نشد که تخصص بیش از حد عامل تأسیس اتحادیه‌های صنفی شده است. وی هرگز قبول نکرد که هرچه که یک نفر تخصص بیشتری در کارش کسب کند همین تخصص بیشتر دست و پایش را می‌بندد. پدر پولدارم توصیه می‌کرد که من و مایک خودمان را برای هدایت شرکت در آینده آماده کنیم. بسیاری از شرکت‌ها هم همین کار را می‌کنند. آنها در دانشگاه‌های بیزینس جستجو می‌کنند و یک دانشجوی مستعد و جوان پیدا می‌کنند و وی را آموزش می‌دهند تا روزی هدایت شرکت را به عهده بگیرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.